سلام بر شما و عصر بخیر. خوش آمدید به این بخش خبری و البته به من و توهاب خوش آمدید. ساعت از 5 عصر ایران گذشته است، 2:30 دقیقه بعد از ظهر هست به وقت ما اینجا در لندن. در سرخط خبرها باید به شما بگویم که شمارش معکوس برای اعمال تحریم‌های شورای امنیت سازمان ملل متحد علیه جمهوری اسلامی آغاز شده است. قالیباف گفته است که ممکن است دوباره جنگ رخ بدهد. مفصلاً به این مسائل خواهیم پرداخت. درود بر شما. امروز تو اولین روز هفته من امیرعلی با شما هستیم. خیلی خوشحالم اینجا. و قراره راجع به مکانیزم ماشه صحبت کنیم، فعال شدنش و اتفاقاتی که میفته روی زندگی ما مردم عادی. بله و ما اتفاقا توی برنامه صبحگاهیمون این صحبت رو با بیننده‌هامون هم داشتیم و اومدن روی خط و صحبت کردن در این مورد و همچنین قراره درباره چند تا خبر دیگه هم بهتون بگیم. یکیش یوتیوب من و تو، یکی دیگه‌اش درباره موضوع آب هستش که میان همچنان به نظرم دارن با شوخی میبرن قضیه رو جلو و نمیدونن که مردم واقعا تو چه شرایطی هستن. قرار درباره مسائل مختلفی هم صحبت بکنیم، مثل قیمت خونه و مستاجرایی که واقعا براشون خیلی سخت شده پیدا کردن خونه. درود بر شما. در ادامه خبرها و همچنین موضوعی که میدیا در مورد صحبت کردن مکانیزم ماشه، ما از شما میخوایم تجربه خودتون رو با ما در میون بذارین درباره اینکه مکانیزم ماشه چه تأثیری در روند زندگی شما تو همین مدت کوتاه گذاشته. پس با ما باشید، با ما تماس بگیرید و تجربتون رو با ما در میون بذارید. عصر شنبه شما به شادکامی، نیکبختی و تندرستی، در حالی که شمارش معکوس برای بازگشت تحریم‌های شورای امنیت سازمان ملل متحد علیه جمهوری اسلامی آغاز شده. به نظر نمی‌رسد که جمهوری اسلامی قصد حل مناقشات خود با جهان را داشته باشد. شب گذشته مسعود پزشکیان در یک گفتگوی مفصل تلویزیونی به مناسبت هفته دولت شرکت کرد. باید یاد امامو بکنیم و شهدایی که در هفته دولت تلاشی برای تفاوت. دفتر رئیس جمهوری اسلامی گفته به جای مصاحبه‌های کلاسیک تلویزیونی از 3 فعال رسانه‌ای که به گفته حکومت از طیف‌های مختلف فکری هستند خواسته تا در برابر پزشکیان بنشینند و از او سوال کنند. تفاوتی که در عمل تکرار چارچوب تمایز میان اصولگرایان و اصلاح طلبان درون حکومتی بود. چجوری میتونین این مردم رو از بلا تکلیفی در بیارین؟ الان بیشترین سوال مذاکره میان محمد علی ابطحی معاون پارلمانی خاتمی و از نزدیکان مهدی کروبی که حاکمیت او را کنار گذاشت که اجازه ندهید جنگ اتفاق بیفته. علیرضا معزی مدیر مسئول خبر آنلاین نزدیک به علی لاریجانی و عبدالله گنجی مدیر مسئول پیشین روزنامه جوان، ارگان تبلیغاتی سپاه پاسداران. من بارها گفتم چشم اندازی که الان مقام معظم رهبری تعریف کرده. مسعود پزشکیان در بخش نخست پاسخهای خود گفت هدف از حمله اسرائیل سرنگونی جمهوری اسلامی بوده. او سپس ادعا کرد که نخستین اهداف نظامی اسرائیل در هنگام حمله پادگان‌های مرزی بوده تا به گفته او مزدور وارد کشور کنند، ادعایی که تا حالا مطرح نشده بود. اینا تصورشون این بود که به هر حال مردم در کشور ناراضی‌اند، بیان شما ببینید اول اومدن در این روند مرزهای ما رو زدن. تو مرز خبری نبود که پاسگاه‌ها که برای اینکه بتونن این افرادی که مزدورن بیان تو حالا از جنوب و از شمال و از شمال غرب و اینا، بعد مراکز نیروی انتظامی ما رو زدن. با این تحلیل که مردم خواهند ریخت تو بیرون. پزشکیان از پاسخ به سوال مرتبط با احتمال وقوع یک جنگ دیگر تفره رفت. یعنی جنگ نمیشه یا میشه؟ ما اگه وحدت داشته باشیم، اونا طمع کرده بودن اگه جنگ بشه بتونن ناقص، اصلا تصور نمی‌کردن ما بمانیم. الان هم آینده رو میگم، بیشتر برای آینده رو میپرسم. ما دنبال جنگ نیستیم، ولی اگه بخوان تجاوز کنن با قدرت جلوشون میستیم. ما نمیخوایم به جنگیم، از روز اول هم گفتیم، ولی از جنگ هم هراس نداریم. اذعان به نفت در بقا در شرایط نه صلح و نه جنگ. پزشکیان گفت دنبال جنگ نیست بدون آنکه از صلح صحبت کند. ولی مردم جنگ نمیخوان. مگه ما میخوایم؟ نه، میگم بعد این جنگ نشه مسئولیت شماست که کاری ما داریم تلاش میکنیم. این گفتگو به صحنه بگو مگوی جناح‌های قدرت در جمهوری اسلامی هم بدل شد، از جمله کنایه گنجی به ابطحی که او سخنگوی نتانیاهوست. البته آقا سید فکر کنم اون بخشی هم که مربوط به صهیونیست‌ها و آمریکاست میخواد از شما جواب بگیره. اونا دیگه دست از تجاوز. نه ایشان دوست داره قضیه رو جناحی بکنه. من یک کتابی رو میگه که صهیونیست‌ها. مسعود پزشکیان اذعان کرد دلیل اختلاف
انفلاس‌ها و فساد مالی گسترده در جمهوری اسلامی جناح‌بندی‌ها در حکومت است. مشکل آدما نیستن، مشکل رو باید حل کنیم. معیار آدمایی هم که میان تو دولت مهمه. اصلا اشکال همینه. الان گزینش ها الان این دزدا و اختلاسی ها اینا همه گزینش شده بودن. دزدا به خاطر جناح‌بندی‌های ماست. میگم گزینش شده بودن همشون. فرق نمی‌کنه، مگه گروه‌های دیگه نکردن از چرا؟ پس مشکل اینا نبودن. سیستم ما گیر داره. مسعود پزشکیان در بخش دیگری از اظهارات خود برای توجیه وضعیت کنونی کشور با اذعان به اینکه در 4 دهه گذشته مدیران نه بر اساس شایستگی که بر اساس رابطه سمت گرفتن گفت وضعیت در آب و برق و گاز و پول در لبه سقوط است. همه این وزرایی که تو این رشته ها اومدن، وضعیت ما الان در آب و برق و گاز و پول و همه اینا در لبه به اصطلاح سقوطه. من در جلسه خدمت مقام معظم رهبری عرض کردم خدمتشون، تا حالا فکر نکرده بودن که آخه نباید این کارا رو بکنن، دارن این کارو میکنن. آیا ما حق داشتیم تهران و اطراف تهران و کرج و قزوین رو اینجوری بارگذاری بکنیم که الان آب نداریم؟ آبو یکی بگه از کجا میخوای بیاری؟ آیا ما نمیدونستیم که وقتی گازمون مقدارش مشخصه نباید گسترش بدیم و بعد وسط زمستون گاز مردم رو قطع نکنیم؟ مسعود پزشکیان در بخش دیگری از اظهارات با اشاره به نارضایتی عمومی که او آن را اختلافات داخلی نامید گفت او بیش از تبعات فعال شدن مکانیسم ماشه نگران این اعتراضات است. من اصلا از اسنپبک و اون یکی اونقدر واهمه ندارم که از اختلافات داخلی و یا درگیری‌های داخلی واهمه دارم. گفتگویی در سایه فعال شدن مکانیسم ماشه که دنیا به جمهوری اسلامی برای آخرین بار فرصت داده صحبت کند. The foreign ministers of France, Germany and my own country, the United Kingdom, notified. این باربارا وودوار نماینده دائم بریتانیا در سازمان ملل که پس از جلسه محرمانه دیروز شورای امنیت از مقامات حکومت اسلامی خواست پای میز مذاکره بازگردند. Since 2019, از سال 2019 ایران به طور فزاینده و عامدانه تقریباً تمام تعهدات برجامی خود را متوقف کرده است. این شامل انباشت ذخایر اورانیوم با غنای بالا می شود که هیچ توجیه معتبر غیر نظامی ندارد. به گفته آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ایران تنها کشوری است که بدون داشتن سلاح هسته‌ای اورانیوم با غنای بالا تولید می کند. ایران همچنین دسترسی‌های مورد توافق در برجام را از آژانس دریغ کرده است. علاوه بر این، اخیراً به شکل چشمگیری دسترسی‌های آژانس به مواد و تأسیسات هسته‌ای که ذیل معاهده NPT موظف به ارائه آن است را کاهش داده است. با وجود این، فرانسه، آلمان و بریتانیا همچنان تمام تلاش خود را برای حل و وصل دیپلماتیک به کار گرفتند. اخیراً ما به ایران پیشنهاد دادیم که در صورت برداشتن گام‌های مشخص برای رفع نگرانی‌های فوری ما، مهلت اجرای مکانیزم بازگشت تحریم‌ها تمدید شود. خواسته‌های ما منصفانه و واقع بینانه بود. بازگشت ایران به مذاکرات درباره یک توافق جامع، پایبندی ایران به تعهدات خود در برابر آژانس و اقداماتی برای رسیدگی به نگرانی‌ها درباره ذخایر اورانیوم با غنای بالا. اما تا امروز هیچ نشانه‌ای از جدیت ایران در عمل به این موارد مشاهده نشده است. این روزها محافل جهانی همه جا مشغول جمهوری اسلامی اند. باید آماده دفاع بشه. اما جمهوری اسلامی خود مشغول روزمرگی. نشان به نشان همایش روز جهانی مسجد امروز که قالیباف سخنران اصلی بود. برخلاف پزشکیان که پاسخی برای این سوال نداشت که آیا جنگ خواهد شد یا نه، قالیباف آب پاکی را بر دست ملایان حکومتی ریخت. ممکنه جنگ اتفاق بیفته، بله. من نمیخوام وارد تحلیلش بشم که چرا چه کار بکنیم، ولی در یک کلام میگم جنگ ممکن است اظهارات قالیباف بود در همایش روز جهانی مسجد. اما اجازه بدید که در مورد تاثیرات داخلی فعال شدن مکانیسم ماشه و بازگشت تحریم‌های سازمان ملل متحد علیه جمهوری اسلامی صحبت بکنیم. امروز البته مفصلاً در طول 2 ساعت و
نیم آینده در تمامی بخش‌های برنامه به این موضوع خواهیم پرداخت و میکروفون رو به سوی شما هم باز می‌کنیم تا حتما از تجربه چند روز گذشته خودتون بگید. اما 2 روز پس از اعلام آغاز روند فعالسازی مکانیسم ماشه از سوی بلوک غرب و ترویکای اروپایی، نرخ دلار و ارز در ایران همچنان در حال افزایش است. دلار که پیشتر هم به دلیل گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال بازگشت تحریم‌ها و محدودیت‌های اقتصادی در یک روند صعودی قرار گرفته بود، امروز بیش از 104,000 تومان در بازار ایران معامله شد. قیمت هر یورو پول واحد اروپا حدود 122,000 تومان گزارش شده است. بینندگان گرامی، و آنطور که گزارش‌ها از بازار در ایران میگوید علاوه بر یورو قیمت هر پوند بریتانیا بیش از 138,000 تومان شده. این رو هم باید به اضافه بکنم که در بازار بورس ایران هم شاهد افت بودیم. شاخص کل بورس تهران هم امروز با افت 35,000 واحدی مواجه شده. کارشناسان دلیل اصلی این افت رو به تحولات سیاسی و بین‌المللی و خبرهای مربوط به فعال شدن مکانیسم ماشه و بازگشت احتمالی تحریم‌های شورای امنیت اعلام کردند. ارزش معاملات امروز بازار 9,286 میلیارد تومان بود و تنها 10% نمادهای مثبت بسته شدند. بر اساس آمارها در جریان داد و ستدهای امروز بیش از 2,330 میلیارد تومان پول حقیقی از صندوق‌های درآمد ثابت خارج شد. در خبری دیگر امروز گزارش شد که علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی که برخی رسانه‌های حکومتی او را با مرحوم محمد علی فروغی مقایسه می‌کردند و انتسابش به این پست را برای نجات ایران از جنگ و حل و فصل مناقشات رژیم با جهان مفید می‌دانستند، علی باقری کنی از نزدیکان به جبهه پایداری و معاون سیاسی وزارت خارجه در دولت رئیسی رو به عنوان معاون بین‌المللی دبیرخانه شورای عالی امنیت ملی منصوب کرده او که برادرش داماد خامنه‌ای هست و پدرش محمد باقر باقری کنی از اعضای مجلس خبرگان حکومت به سیاست‌های ضد غربی و انزواطلبانه‌اش مشهور است. او از جمله طرفدار خروج جمهوری اسلامی از پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای است. این در حالی است که روز پنجشنبه مجلس شورای اسلامی طی طرحی فوریتی برای خروج از پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای NPT این طرح رو در واقع آغاز کرده است. بررسیش رو روزنامه‌های امروز صبح تهران به ویژه روزنامه‌های نزدیک به باند خامنه‌ای و سپاه امروز به طور گسترده خواستار خروج از پیمان NPT شدند. روزنامه حکومتی کیهان ارگان تبلیغاتی علی خامنه‌ای در شماره امروز خود در مطلبی به قلم حسین شریعت مداری گماشته خامنه‌ای در این روزنامه فعال کردن مکانیسم ماشه را ادامه جنگ 12 روزه دانسته و نوشته اکنون دیگر خروج از NPT نه فقط یک ضرورت که به تأخیر هم افتاده، بلکه پاتک ایران به تک دشمن است و تأخیر در انجام آن کوچه دادن به حریف خواهد بود. روزنامه حکومتی جوان ارگان تبلیغاتی سپاه پاسداران هم هدف از فعال شدن مکانیسم ماشه را دامن زدن به اعتراضات مردمی دانسته و نوشته با توجه به آنچه که گفته شده تلاش دشمن برای هدف قرار دادن محیط اجتماعی ایران با ابزار مکانیسم ماشه معطوف به محدودسازی و در نهایت قفل کردن سازوکار دفاعی کشور است. بدین ترتیب که با قرار دادن جامعه در برابر نظام وضعیت به گونه‌ای رقم بخورد که سازوکار دفاعی به اسارت مسلح تن بدهد و آنگاه یا باید در برابر دشمن تسلیم شد یا منتظر حملات آن به سایر ارکان نظام بود. و روزنامه وطن امروز ارگان تبلیغاتی جبهه پایداری هم در یادداشتی خروج از NPT و پروتکل الحاقی را به مثابه یک نقطه عطف در سیاست‌ها و رفتار هسته جمهوری اسلامی خواند و نوشت ایران وارد یک دوره جدید در نحوه مواجهه با غرب می‌شود و ممکن است این موضوع باعث تجدید نظر در بسیاری از سیاست‌های جمهوری اسلامی شود. در واقع جمهوری اسلامی با این اقدام به غرب نشان می‌دهد آماده است تا انتهای این مسیر را بپیماید. همزمان روز گذشته علی اکبر صالحی رئیس پیشین سازمان انرژی اتمی گفته است که خروج از NPT اجازه علی خامنه‌ای را می‌خواهد و گفته نهادهای حکومتی مانند مجلس علالقاعده نمی‌توانند در چنین اموری بدون استفسار از رهبری نظر خود را بیان کنند. وزیر پیشین خارجه حکومت اسلامی تاکید کرده بحث خروج از NPT فقط در حیطه اختیارات خامنه‌ای است و گفته اظهار نظرهایی از این دست به خاطر جایگاه ویژه جمهوری اسلامی در عرصه ظالمانه بین‌المللی
مورد سوء استفاده بدخواهان قرار میگیرد و مشکلات دیپلماسی ما را چند برابر میکند. در حالی که حکومت اسلامی از چند هفته قبل بار دیگر صحبت از احتمال وقوع یک جنگ دیگر را می‌کند و همونطور که شنیدید قالیباف هم امروز چنین گفته است که یک جنگ دیگر ممکن است. حشمت الله فلاحت پیشه رئیس پیشین کمیسیون امنیت ملی مجلس با اشاره به جنگ 12 روزه گفته اگر جنگ دوم رخ دهد جنگ آخر زمانی وحشتناکی خواهد شد. او گفته اروپا و آمریکا هم این را می‌دانند، ترامپ هم می‌داند که اگر جنگ دیگری در بگیرد دیگر مدیریت آن در زمان او ممکن نیست. در حالی که تبلیغات عمده در جمهوری اسلامی بر آنچه که وفاق مینامند پایه نهاده شده است و از سوی دیگر جمهوری اسلامی مرتباً از نفوذ گسترده اسرائیل در مقامات عالی رتبه نظامی و سیاسی حکومت از جمله در سپاه پاسداران صحبت می‌کند، سپاه پاسداران امروز اعلام کرده 8 نفر را در استان خراسان رضوی بازداشت کرده که در جنگ 12 روزه با اسرائیل، نقل به این می‌کنم، اقدام به ارسال مختصات مراکز حیاتی و حساس و همچنین اطلاعات مربوط به شخصیت‌های برجسته نظامی برای افسران اطلاعاتی موساد کرده بودند. سپاه در اطلاعیه امروز خود ادعا کرده بازداشت شدگان بر اساس مستندات موجود در صدد طراحی و اجرای عملیات علیه مسئولان کشوری و لشکری و همینطور تخریب مراکز مهم در شهر مشهد بودند. سپاه پاسداران در اطلاعیه خود هیچ جزئیاتی از هویت این بازداشت شدگان اعلام نکرده است. در جریان هستیم که سخنگوی نیروی انتظامی حکومت هم اعلام کرده بود چندین هفته پیش که در جریان جنگ 12 روزه 21,000 نفر از شهروندان عادی رو دستگیر کردند. همینطور میدونیم که پس از جنگ 11 نفر رو به اتهام جاسوسی و همکاری با اسرائیل حکومت اسلامی اعدام کرده که همه آنها کسانی بودند که مدت‌ها پیش از حمله اسرائیل بازداشت شده بودند. به هر حال روز بسیار پرخبر و هفته بسیار پرخبری آغاز شده است. میخواستم یک بار دیگه تکرار بکنم که میتونید از طریق ارسال گزارش‌های خودتون به ما حتما با ما تماس بگیرید و بازتاب خبرهای روزمره رو قطعاً به ما بدهید، اینکه در شهر و شهرستان شما چه میگذرد و آنچه که در دنیای سیاست اتفاق میافتد چگونه بر زندگی شما اثر میگذارد. همینطور میدونیم که با مشکلات عدیده قطع برق و آب هم دست و پنجه نرم میکنید. شماره واتساپ و تلگرام ما برای ارسال گزارش‌های شما هست 0044 75 90 899 999. اولین گزارشگر ما از داوطلبان آزمون استخدامی آموزش و پرورش هست که امروز در مقابل وزارتخانه تجمع کردند. آنها گفتند که با وجود کسب درصدهای بالا در آزمون به دلیل اعمال ضرایب و امتیازهای غیر شفاف حقشان پایمال شده. این رو اضافه کنم که برخی داوطلبان گفتند که با حداقل 60% هر درس هم قبول نشدن. اعتراضات نشان میدهد که در سالهای اخیر استخدام در آموزش و پرورش بیشتر به افرادی اختصاص یافته که از ضریب‌ها، امتیازها و سهمیه‌های حکومتی بهره مند هستند و فرصت برای افراد نخبه و باسواد بسیار محدود هستش. دومین گزارشگر ما روز شنبه 8 شهریور ما کارگران شرکت سایپا پرس در اعتراض به عدم پرداخت حقوق و مزایای خودشون دست به اعتصاب زدند. این اعتصاب در ادامه اعتراضات مشابه در دیگر واحدهای سایپا از جمله سایپا آذین و قالب‌های صنعتی سایپا صورت گرفته. کارگران در این اعتصابات خواستار افزایش حقوق، پرداخت به موقع معوقات مزدی و بهبود شرایط شغلی خودشون شدند.
اعتراضات در سراسر ایران به قطعی مکرر آب و برق ادامه داره. امروز مردم جمال آباد در استان گیلان در اعتراض به نبود آب آشامیدنی جاده قدیم را با آتش زدن لاستیک بستند. مشکل تامین آب لوشان چند سالی است ادامه دارد و با وجود منابع غنی آبی در استان گیلان و به ویژه در این شهر از جمله رودخانه‌ها، چشمه‌ها و سفره‌های زیرزمینی، حکومت هنوز نتوانسته آب آشامیدنی را به مردم برساند. این اعتراض مردم لوشان هستش. در روزهای گذشته اعتراضاتی رو در شهرهای مختلف از جمله در شیراز، کازرون، زاهدان و زابل هم ما گزارش کرده بودیم. اما اعتراض شهروندان همچنان به قطعی آب و برق و اختلالی که در زندگیشون ایجاد کرده ادامه داره. این ویدیو رو میفرستم برای شبکه من و تو. خیلی مختصر میخواستم یه صحبتی بکنم. آقا این چه وضعشه الان؟ این چه وضع مملکته؟ آقا نمیتونین اداره کنین، واقعا جمع کنین دیگه بریم. واقعا ما هم خسته شدیم. از ساعت 5 تا 7 هر روز برقای ما میره. اون از وضع یخچالم که بردش سوخته، بردیم 2 میلیون پول دادیم تو این وضع نداری. دادیم عوض کردن. اینم از الان. دیگه روزا کوتاه شده، زود شب میشه. هوا تاریک میشه. الان ساعت 7:30، نیم ساعت از وقت برق گذشته، هنوزم که هنوز برق نیومده. آخه مگه میشه توی کشوری که کلی منابع داره برقش این همه قطع و وصل بشه، کلی خسارت بزنه؟ ساعت 8:30 منطقه صنعتی پیلعلی‌باغ بندر انزلی. ما کارگاه داریم دوستان. ما دیگه موندیم چی بکنیم، چی باید بکنیم با این مملکت، با این مسئولین بی غیرت. همه جا تعطیل، همه جا تعطیل. یعنی من چراغ ماشین رو خاموش کنم انگار شما اومدی تو برهوت. آخه این وضع مملکت داری نیست که. این نشد زندگی، این نشد کاسبی. بابا ما از صبح میایم 2 ساعت صبح برق قطع میشه، دوباره میریم نهار، میایم میریم نهار، میبینیم اون چی خونه هم دوباره 2 ساعت برق رفته، دوباره میایم میرسیم کارگاه بعد ظهر دوباره 2 ساعت دیگه، دوباره غروب میشه 2 ساعت دیگه. آخه بابا ما خسته شدیم. نمیتونین لشتون رو ببرید، نمیتونید مملکت رو بچرخونید، لشتون رو ببرید. من به عنوان جوون دیگه واقعا به تنگ اومدم، خسته شدم دیگه، خسته شدم. آب از سر من گذشته. میخواین منو بگیرین، میخواین هر کاری کنین بیاین، منتظرتون هستم. بابا شورشو در آوردید. خدا لعنت کنه این جمهوری اسلامی رو. مرگ بر خامنه ای. خدا لعنتت کنه خامنه ای. این وضع زندگی ماست. خدا لعنتت کنه خامنه ای. خدا لعنتت کنه مسئولین، پزشکیان، پشگلیان. خدا لعنتتون کنه. این وضع آب، بچه داریم، دستشویی نمیتونیم بریم. خدا لعنتتون کنه. آب برق مجانی این شد. آب چند برابر پولش شده، بعد نداریم برقم همینجور. خدا لعنتتون کنه. منتظر دریافت گزارش‌های شما در مورد قطعی آب و برق و همینطور اعتراضات در شهرهای مختلف هستیم. لطفاً از طریق واتساپ و تلگرام گزارش‌های خودتون رو برای ما ارسال کنید. 0044 75 90 899 999 از طریق واتساپ و تلگرام. اما گزارش بعدی گزارشی است از ترکیدن لوله آب در میدان موسوم به انقلاب در ملایر و البته بی‌توجهی مسئولان. سلام و خسته نباشید. شبکه خوب من و تو اینجا ملایر میدان انقلاب. حدوداً 2 ساعت اینجوری آب هدر میره، لوله ترکیده، هنوز کسی نیومده اینو برسونه. بعد میگن آب نداریم، برق نداریم. اجازه بدید که از این فضا فاصله بگیریم و بریم به یک فضای دیگری که البته ناخوشایند. همچنان گزارشات از ایران سالهاست که دیگه خوشایند نیستش. شهروندی برای ما این گزارشگر رو فرستاده از مخدوش کردن اثر باستانی سن رستم. اثر تاریخی سن رستم که متاسفانه به این شکل در آمده. یکی از آثار باستانی بسیار قدیمی و با ارزش کشورمون که
متاسفانه به این روز افتاده. و برای تبلیغ کردن برای کسانی که نامزد مجلس یا شورای شهر شدن، اینطوری این اثر زیبا و منحصر به فرد رو خراب کردن متاسفانه. برای گزارشگر خوب من و تو. این بنا در 64 کیلومتری کرمانشاه هستش و ممکنه تاریخش قدمتش به دوران مادها برسه. حالا دیگه هر جای دیگه دنیا اگه بود، همین یک اثر باستانی رو اگه کل اون کشور داشت، الان لابد هزاران نفر توریست دورش جمع شده بودن که ازش عکس بگیرن و با احترام باهاش برخورد میکردن و نقش و نگار و آگهی و امثال هم دور و برش نبود. به هر حال بسیار تلخ هستش. هفتمین گزارشگری که میخوایم برای شما پخش بکنیم از دره فرهزاد به دست ما رسیده. امروز 6 شهریور 404 اینجا دره فرهزاد. این منطقه خیلی بکر بود، پای هیچ کس باز نشده بود. اینجا همش پر سگ، روباه و انواع اقسام پرنده ها بود. از موقعی که شهرداری تصمیم گرفت اینجا رو تبدیل به تفرجگاه برای آدمیزاد بکنه، ببینید چه بلایی سر اینجا آورده. اینجا فقط یه تیکه کوچیک از هزاران گندکاری توسط اشرف مخلوقات هست. سگای بدبختو که برداشتن بردن کهریزک یا همینجا کشتن. روبا هم از فرط گرسنگی انقدر لاغر شدن روزی 1-2 تا جسدشون رو ما اینجا پیدا میکنیم. فقط تنها کاری که کردن معتادا رو بردن که اونم از ترس نگهبانای اینجا نمیان. اینجا این گزارش رو میفرستم برای گزارشگر من و تو. سپاسگزارتونم که این لطف رو کردید و این گزارش رو برای ما فرستادید و برای میلیون ها بیننده این برنامه. گزارشگر بعدی نیاز به توضیح من نداره، تماشا کنید. سلام. یه تابلو زدم که خیابون که دولت کنار مردم بوده، تو 12 روز 12 ماه هم تلاش کرد. میخواستم بگم که ما قبل از جنگ تورم گرفته بود به روزانه، از روزانه حتی به ساعتی هم تبدیل شده بودن. اجناسی که سوپرمارکت خریداری میکردن، صبح یه قیمت بود، بعد از ظهر دوباره باید یه قیمت دیگه می‌خریدن. تو 12 روز که اینا نبودن، نه قطعی آب و برق داشتیم، قیمت ثابت بود، مردم داشتن میچرخوندن دیگه. اینو که داشتن فرار میکردن توی سوراخ میشن، یکی داشتن کتلت میشن. 12 روزی که کنار ما نبودن، ما قشنگ داشتیم آسوده زندگی میکردیم. بعد دومی که با هم بودن ما پیروزی سیرش نوشتن، باید حتما بعد از اینکه اینو صبور کردن به زودی ازشون یه تست بگیریم، یه واقعا پاسخ بدم ببینیم که اینا تو چه دنیای زندگی میکردن، به چی فکر میکردن. داشتن خودشون رو مسخره میکردن، ما رو مسخره میکردن، واقعا اطلاعاتشون ناقص بود، چیزی مصرف میکردن. یه توضیح بدن. من هنوز در تعجبم اینا توی دنیایی که زندگی میکنن چقدر فرق داره. اینو میگیرم برای گزارشگر خوب من و تو. سپاسگزارتونم. اما سفری هم بکنیم به مرز ایران و افغانستان. در طول چند روز گذشته ما گزارش‌هایی داشتیم که تانکرهای سوخت در منطقه گمرک میان دو کشور گیر کردن. این گزارش جدید رو امروز دریافت کردیم. یک گروهی از مریوان، یک گروهی از تر رزاق، یک گروهی از عراق، یک گروه داخل افغانستانه، یک گروه داخل ایرانه و داد ماشینه مردم برسه. این چه وضعیه؟ 1200 ماشین است. تکلیف مرا معلوم کنه. یک گروه آقا کود راگیریش آقای برخوردار ساقط کنه بگم راه پیکار خو. یک گروه دیگه گزانه خنجری رای کنه شرکت دفت بری جواب مردم بده. تکلیف مردم معلوم کنه. وگرنه تا چه وقت شما تا که حاضری که ما هستی تا روزی که مشکل ما حل شده اینجا جواب میگیری هست ما هستی تا روز جواب ما را بده، مسئولی ما هست. تشکر. و یک گزارش دیگر رو هم داریم از شنیده شدن صدای تیراندازی و شلیک و تمرین در آستانه فعال شدن مکانیزم ماشه. سلام به گزارشگر خوب من و تو. از موقعی که
اعلام کردن مکانیزم ماشه فعال شده اینجا توی شهرستان سر. بله همونجور که میبینید دارن بمب و اینجور چیزا میزنن، با اسلحه شلیک میکنن که نمیدونم مثلا مانور بدن که ما آماده ایم برای جنگ. سپاهی ها و بسیجی های کسخل گلوله میزنن. نمیدونم این احمقا با خودشون چه فکری میکنن. بدبختی از سر روی این کشور داره میباره. آب، برق، اینترنت، بیا. آره آفرین. بدبختیتون رو دارین جشن میگیرین. دیروز گزارش‌های مختلفی رو هم در شبکه‌های اجتماعی ما داشتیم در همین زمینه. لطفاً اگر شما هم تجربه مشابهی دارید با ما در میون بذارید. 0044 7590 899 999 در واتساپ و تلگرام. امروز صبح داشتم با خودم فکر می‌کردم، یعنی یکهو رفتم به حدود 17 سال پیش وقتی که یک جوجه خبرنگاری بودم و خاطرم هست با یک خبرنگار جوانی که خبره بود اون موقع و بسیار فعال و پرکار و در رو کم‌کنی و رقابت هم از همه ماها پیش بود و وقتی میخواست گزارش تهیه کنه هممون نگران بودیم که او از ما جلو میزنه یا نه. سرانجام قرار شد که ما با هم بریم و کار کنیم. دختر جوان زیبایی که وقتی که ما داشتیم قدم گذاشتیم به جایی که رفتیم که گزارش تهیه کنیم همه توجه ها به او بود. اسم این خبرنگار جوان از مدیا مصور که امروز در گوشه دیگه نشسته و وقتی صبح دیدمش رفتم به اون تابستان داغ که ما با هم رفتیم به یک فودکورتی در خیابان پهلوی که گزارشی رو تهیه بکنیم. میبینم امروز دیگه امیرعلی جان که سبزتر اومده مدیا مصور عقب نشینی کرده از اون رنگش. بچه‌ها یک نکته‌ای رو که من الان داشتم یک بیننده در گزارشگر گفتش که اینکه در ایران روزها داره کوتاه میشه. اینجا در بریتانیا هم هفته گذشته یک جشنی برگزار کردن. آخرین روزی که یعنی در واقع غروب خورشید بعد از ساعت 8 شب بود و حالا آمده از این طرف و دیگه روزها میره کوتاه بشه. نه حسش کردین؟ آره من که هر روز البته چون ما صبح میایم کرکرها رو میکشیم بالا و شب داریم موقعی که میریم کرکرها رو میدیم پایین، اینو بیشتر داریم متوجه میشیم. قبلا شب که میرفتیم سمت خونه به حال همین چند ماه گذشته از بهار تا همین وسطای تابستون هنوز ساعت 8 و 9 شب هنوز هوا روشن بود اینجا تا 10 شب هم حتی بعضی موقع. ولی الان دیگه داریم حسش میکنیم، قشنگ میفهمیم ساعت قشنگ 8 و 9 شب تاریک داره هوا میشه، انگار عصر شده و حستون از اون صبح خیلی دیرتر روشن و کم کم داره هوا غمگین میشه. خیلی آره، ولی به حال یه فصل دیگه داره شروع میشه از زندگی ماها و بله به حال خواستم فقط نظرتون رو بپرسم که بی نظر خلاصه نمونیم هیچ کدوم. مسلما من هم همچین زیاد فکر کنم روزی گفته بودن که تقریبا روزی 3 دقیقه خورده‌ای داره کم میشه از طول روز و داره تاریک‌تر میشه و اینو فکر کنم در هر جای دنیا که شما باشید مسلما اینو حسش میکنی. در ایران خیلی متعادل‌تره نه اینجا، چون مثلا اینجا زمستون 3 بعد از ظهر دیگه تاریکه. من و علی معلومه هم عقیده ایم اینجا، ولی اینجا آره. تو هم فکر کنی غمگین امیرعلی؟ غمگین؟ آره. هوا؟ وقتی تاریک جنگل، شیب. ولی آقا تا جایی که بشه زندگی رو بگذرونیم چرا که نه. خیلی خب به این ترتیب میرسیم به پایان این بخش خبری